درود بر شما دوستان و همراهان مجموعه حساب تویو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت دوم از فصل دهم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه تعاریف و اصطلاحات حسابداری فروشه. این جلسه میخوام براتون یه سری تعاریف و یه سری اصطلاحات مهمی که در بخش فروش هر سازمان به کار برده میشه رو براتون توضیح بدم، مواردی که دونستنش برای هر حسابداری ضروریه. این جلسه رو در ابتدا با تعریف خود فروش شروع میکنیم. فروش چیه؟ اصلا رویداد فروش و عملیات فروشی که در یه سازمان اتفاق میفته یه تعریف داره. خب اون تعریفش چیه؟ بچه ها، تعریف فروش به مجموعه فعالیت‌های گفته میشه که یه سازمان در جهت فروش کالا و خدمات خودش به مشتریان انجام میده. یعنی هر کاری که یه سازمان در راستای فروش انجام میده بهش میگیم عملیات فروش یا فروش. حالا شامل 3 بخش میتونیم این موضوع طبقه بندی کنیم. یه سری عملیات های قبل از فروشه که یه سازمان ممکنه انجام بده، یه سری و عملیات خود فروشه که فروش قطعی میشه و یه مشتری میاد یه کالایی رو میخره، و عملیات های پس از فروشه که این موارد هم مهمه. به کل این داستان یعنی عملیات های قبل، پس و خود عملیات فروش میگیم فروش در یه سازمان. یه تعریف کلی از فروش تو ذهنتون داشته باشین که دقیقاً فروش چیه. حالا این تعریف فروش باز با اون بخشی که ما در حسابداری باش کار داریم یه ذره متفاوته، ولی الان ما از دید حسابداری بهش نگاه نمی‌کنیم. ما داریم از یه زاویه بازتر و کلی‌تری به قضیه نگاه می‌کنیم بچه‌ها. اما اوکی، تعریف فروش رو با هم دیگه دیدیم. فروشنده کیه؟ خب اگه قرار باشه یه فروشی وجود داشته باشه در یه سازمان، پس یه فروشنده‌ای هم وجود داره. فروشنده فردیه که در خط مقدم سازمان قرار گرفته و ارتباط مستقیمی با مشتریان سازمان داره. فروشنده شخصیه که فرایند فروش کالا یا خدماتو با مشتریان قطعی میکنه. بچه‌ها ببینید، هر سازمانی یه فروشنده، اگه در واقع کارش فروش کالا و خدمات باشه، قطعا خب یه فروشنده‌ای داره، یه کارشناس محصولی داره که اون شخص به صورت مستقیم با مشتری‌ها در ارتباطه. شاید بگید خب الان مثلا سایت‌های اینترنتی که دارن میفروشن شاید اصلا فروشنده نداشته باشن، خود سایت داره اینترنتی میفروشه، ولی شما بعضی وقتا ممکنه قبل از خرید هر کالایی تماس بگیرید با اون سایت، یه شخصی تلفن رو برداره و پاسخ شما رو بده. اون شخص میشه فروشنده اون مجموعه. و یه سری جا هم شاید حالا در آینده اصلا کاملا دیگه یه فرایند اتوماتیکی اتفاق بیفته، فروشنده شخص یعنی یه انسان نباشه، کاملا به صورت کامپیوتری انجام بشه. این بازم تعریف ما رو نقض نمیکنه. فروشنده ممکنه خود وبسایت باشه بدون اینکه هیچ وابستگی به شخص یا انسانی داشته باشه. ما اینجا اصلا با اینکه بگیم این فروشنده یه شخص یه انسانه کاری با این موضوع نداریم، بیشتر میخوایم در رابطه با اون نقش فروشنده با هم دیگه صحبت بکنیم. اما فروشنده چه کارهایی برای ما انجام میده؟ عملیات مذاکره قبل از فروش رو انجام میده، فرایند فروش رو برای ما انجام میده و پیگیری ها و فرایندهای پس از فروش رو انجام میده. ببینید خب هر مشتری ممکنه قبل از اینکه بخواد کالایی بخره یه سری مذاکرات قبل فروش با ما داشته باشه، یه سری توافقات رو حاصل بکنه، بگه مثلا من اگه بخوام اینو بخرم این موارد رو میخوام انجام بشه، این موارد این مدلی انجام بشه. ممکنه محصولی که میخواد بخره رو سفارشی سازی کنه، ممکنه تخفیفات خاصی درخواست کنه و دریافت بکنه. همه اینا جزو مذاکرات قبل از فروش میتونه باشه. در نهایت اون مشتری میاد اون کالا رو درخواست میده یا اون خدمات رو درخواست میده که خریداری کنه، عملیات فروش توسط فروشنده انجام میشه، یا بعد از اون ممکنه خب بعد از اینکه کالا یا خدمات فروش رفت یه سری اقدامات بعد در راستای اینکه اون کالا و خدمات به مشتری تحویل بشه اتفاق بیفته که بازم فروشنده این موارد رو انجام میده. اما خب ما تعریفی از فروش و فروشنده داشتیم. حسابدار فروش کیه؟ آیا حسابدار فروش همون شخصیه که فروش کالا و خدمات رو انجام میده؟ همون شخصیه که مذاکرات رو پیش میبره؟ خیر بچه‌ها،
نقش حسابدار فروش نقش متفاوتیه. ببینید ما در حسابداری وظیفه‌ای نداریم که بخوایم به عنوان حسابدار در یه شرکتی کار فروش و پاسخگویی به مشتری‌ها و این مسائل رو داشته باشیم. هرچند که ممکنه یه سازمان کوچیکی باشه و شما به عنوان شخصی که اونجا استخدام میشین همزمان چند تا مسئولیت مختلف داشته باشید، هم مسائل مالی و حسابداریشون رو مدیریت بکنین، هم کار فروششون رو مدیریت بکنید. اما ما داریم در یه شرایط استانداردی رو فرض میکنیم و اون شرایط استاندارد رو در نظر میگیریم. در شرایط استاندارد شما به عنوان حسابدار فروش وظیفه‌ای برای پشتیبانی و ارتباط با مشتری و فروش محصولات و کالا ندارید. وظیفه شما به عنوان حسابدار شناسایی و ثبت رویدادهای مالی که واحد فروش انجام میده و شما اونا رو کنترل و ثبت میکنید. تعریف حسابداری فروش چیه؟ تعریف حسابداری فروش بخشی از حسابداری که روی فرآیندها و عملیات‌های فروش تمرکز داره. بچه‌ها ببینید اصلا ما چیزی به اسم حسابداری فروش به صورت کلی نداریم. یعنی این تعریفی که حالا من براتون اینجا نوشتم شاید به این دلیله که تازگی‌ها حسابداری دیگه کم کم داره به سمت تخصصی تر شدن و تفکیک شدن یه سری کارها میره. یعنی شما شاید اگه در یه سازمانی استخدام بشید به عنوان یه حسابدار وظایف کل فرآیند مالی و حسابداری یه سازمان رو ندارید، بستگی به سایز سازمان هم داره. یعنی شما شاید یه جا برید همه یه کارهای حسابداری یه سازمان با شما باشه، یه جا برید نه فقط حسابدار فروشید، یعنی فقط با بچهای فروش در ارتباطین، فقط دارید رویدادهای فروش رو کنترل میکنین. خب این خیلی باید تفکیک بشه. من خودم مثلا بخوام یه چیز تجربی بهتون بگم، در یه کار دیگه‌ای که مراجعه میکنم به شرکت‌های مختلف و حالا کارهای مشاوره‌ای یا آموزشی رو براشون انجام میدم، هر شرکتی که میرم یه مدله. یه شرکتی شاید سایز خیلی بزرگی داره و وظایف خیلی تفکیک شده هست و تیم حسابداری، اتاق حسابداری بزرگی داره و هر حسابدار یا ممکنه اصلا چند تا مثلا حسابدار فروش داشته باشن. یه جا هم میبینین نه یه دونه 2 تا 3 تا حسابدارن که به صورت اشتراکی دارن کل کارهای یه سازمان رو انجام میدن. همش بستگی به این داره اون شرکت یا اون سازمانی که درش میخواید مشغول به کار بشید واقعا ساختارش به چه شکله و بزرگیش به چه اندازه است و حجم کاریش چقدره. اینم خیلی مهمه. اما تعریف حسابداری فروش بس شد. حسابداری که روی فرآیندها و عملیات‌های فروش تمرکز داره. چی کار میکنه اگه بخوایم یه ذره تفکیک تر بهش نگاه کنیم؟ اسناد مثبت فروش رو شناسایی میکنه، نگهداری میکنه، بایگانی میکنه، اسناد فروش رو در سیستم سنتی یا نرم افزار ثبت میکنه و ایتم سوم حسابدار فروش بر تمامی رویدادهای مرتبط با فروش نظارت داره. خب اینم مشخصه دیگه، رویدادهای مالی که در واحد فروش اتفاق میفتن حسابدار فروش روشون کنترل و نظارت باید داشته باشه. و البته یه مورد دیگه هم همینجا من اضافه کنم، حسابداری فروش میاد گزارش‌های مرتبط با فروش هم تهیه میکنه. در سیاست‌های قیمت‌گذاری فروش هم دخالت داره، نظر میده با توجه به اینکه حالا بخش خرید و انبار رو هم میدونه که اینا رو بعداً بهش میرسیم. میخوام خیلی کلی الان بهتون بگم ولی نگران نباشید، جزئی ترش رو در آینده بررسی خواهیم کرد. خب بچه‌ها بریم سراغ اصطلاحات حسابداری فروش. یه سری اصطلاحات هم براتون آماده کردم، اصطلاحاتی که یه بخشیشون میشه گفت ارتباط داره با حسابداری فروش، اونا رو باید ریز بشید به تفکیک قشنگ یاد بگیرید. یه بخشیش هم واقعا ارتباط نداره به حسابداری فروش، نه که ارتباط نداشته باشه ولی در حالتی نیستش که بخواد شما خیلی ریز بشید با جزئیات برید مطالعهش بکنید، تخصصی بدونید، اطلاعات در رابطه باش. من فقط جمع‌آوری کردم یه سری اطلاعاتو که اگه در آینده رفتید و توی سازمانی استخدام شدین، یه وقت مثلا مدیره گفت این مدل فروش رو ما چجوری باید پیاده سازی کنیم، گوشتون با اون مدل فروش آشنا بشه. یعنی یه دفعه هول نشید بگید که خب اصلا این مدل فروش چیه که من بخوام چجوری تو حسابداری ثبتشو بزنم. وقتی اینا رو بدونید خب خیلی راحت‌تر میتونید خود حسابداری رو هم تجزیه و تحلیل کنید. این لیستی از اصطلاحاتیه که من براتون آماده کردم. البته الان اینجا نمیخوام بهتون توضیح بدم، تو اسلایدهای بعدی که براتون میارم به تفکیک همراه با یه سری تصاویری که آماده کردم قراره که به تعریفشون هم بپردازیم. گفتم اول یه شمایل کلی ازش ببینید و بریم به سراغ اسلایدا.
خب اولین اسلاید در رابطه با مشتریه. مشتری رو فکر می‌کنم انقدر تعریفش جامع و عمومیه که دیگه همه قطعاً میدونید. مشتری شخصیه که از ما کالا و خدمات خریداری میکنه به دلایل مختلف و به طرق مختلف هم مبلغش رو پرداخت میکنه. کالا میشه اون اجسام فیزیکی و قابل لمس یا در واقع ملموسی که ما به مشتریمون میدیم. میتونه این اجسامی باشه که تو قفسات و فروشگاه چیده شده، میتونه یه همچین ماشینی باشه و میتونه هزار مدل محصول فیزیکی دیگه باشه. خواستم دوتا کالایی که خیلی از هم دیگه فاصله داره ماهیتشون هم براتون مثال بزنم، ولی دیگه محدودیتی نداره، هممون هم میدونیم چه چیزایی کالا محسوب میشه. مشتری دیگه از ما چی میخره؟ خدمات یا خدمت. و این خدمات هم باز گستره خیلی بزرگی داره. میتونه مثل این عکسی که الان داریم میبینید مثلا تعمیر موبایل باشه، میتونه آموزش باشه، مشاوره باشه، در واقع هر چیزی که برخلاف کالا ملموس نیست و قابل لمس نیست. اون چیزی که به ما ارائه شده یه مدل خدمتیه که وجود فیزیکی نداره، اسمشو میتونیم بذاریم خدمت. اسلاید بعدی در رابطه با قیمت فروش گفته. خب قیمت فروش هم یه چیز مشخصیه، هممون میدونیم. هر فروشگاهی که واردش میشیم، هر شرکتی که میخوایم ازش جنسی رو بخریم، خدماتی رو بگیریم، برای اون اقلام خودش یه سری تعرفه ها داره، یه سری قیمت ها داره که قیمت فروش بهش گفته میشه. طبیعیه و شما ممکنه هر سازمانی هم استخدام بشید روی کالاها یا خدمات خودش این قیمت های فروش رو داشته باشه. البته یه چیزی رو بگم بچه‌ها، یه سری از شرکت ها هستن من خودم میبینم اونا هیچ وقت قیمت فروش ثابت ندارن. یعنی این الزام وجود نداره که همه شرکت ها قیمت های ثابتی داشته باشن. مثلا شرکت هایی که کالاهاشون از نظر ماهیت خیلی وابسته به اون نوسانات ارزیه، هیچ وقت نمیان قیمت ثابت بدن. یه مثال خیلی بارزش رو براتون بزنم، مثلا طلا فروشی ها هیچ وقت قیمت ثابت ندارن که یه تابلو بزنن بگن گرمی انقدر. هر زمان شما برید طلا بخرید به نرخ روز براتون طلا رو محاسبه میکنه. حالا من یه مثالی زدم که دیگه خیلی رو نوسانه، ولی بازم مثلا قطعات کامپیوتری، مثلا موبایل، مثلا فروشگاهایی که لایسنس های مختلف نرم افزار میفروشن و از این قبیل دست کالاها، اونا خیلی رو نوسانن. ولی در نهایت بچه‌ها همه محصولات، حالا چه اونایی که خیلی وابسته هستن و نزدیک هستن به نوسانات، چه اونایی که یکم دورترن، بازم یه جورایی وابسته به قیمت‌های بازار هستن. قیمت‌های بازار و قیمت گذاری بازار خودش حالا پیچیدگی‌های خودشو داره، پارامترهای خودشو داره، نمیخوام بهش وارد بشم، ولی میخوام خیلی کلی بدونید که ما خب توی سری شرکت‌ها ممکنه یه چیزی به اسم قیمت فروش و تعرفه‌ها داشته باشیم، روی سری شرکت‌ها نداشته باشیم. اسلاید بعدی در رابطه با پیش فاکتوره. پیش فاکتور یه فرمیه که همونجور که تو تصویر می‌بینید میتونه این شکلی باشه، میتونه نه این شکلی باشه. اما هدف پیش فاکتور چیه؟ یه فرمیه که ما به مشتریمون میدیم. مشتری مثلا میاد میگه آقا فلان چیزو داری؟ ما میگیم بله داریم. میگه چنده؟ میگیم مثلا این قیمته. میگه خب میتونید به من یه پیش فاکتور بدی، من برم به فرضاً مثلا مسئول خرید شرکته، برم به شرکتمون ارائه بدم، اگه اوکی بودن ازتون خرید کنیم. خب ما میایم در قالب یه فرمی به اسم پیش فاکتور این کالاهایی که اون مشتری میخواد و اسمشو میزنیم، تعدادشو میزنیم، مبلغشو میزنیم و در نهایت یه تاریخ اعتبار هم براش میزنیم. میگیم که این قیمتایی که من به تو دادم تا 2 روز دیگه، 10 روز دیگه، 30 روز دیگه معتبره و تو اگه پیش فاکتور رو برای من بیاری با همین قیمتا بهت کالاها رو میدم. و میبینید که رو پیش فاکتوره یه بخش بالا داره، مشخصات خود فروشنده رو ممکنه بزنه، مشتری رو بزنه و مشخصات کالا رو بزنه، قیمتاشو. دیگه این بستگی به اون طراحی پیش فاکتوری که مخصوص اون شرکت داره. بچه این طراحی که مثلا دارید میبینید ثابت نیست. یعنی هر شرکتی میتونه با توجه به اینکه چه نرم افزاری استفاده میکنه، چه طراحی نیاز داره، طرح اختصاصی خودش رو داشته باشه. بیشتر یعنی محدود نشید به طرح‌های مختلف، بیشتر اون هدف فرم رو درک بکنید که هدفش اینه که یه قیمتی ارائه بده به مشتری و اون مشتری اون قیمت رو داشته باشه، بتونه رو اون قیمت رو تصمیم گیری بکنه. یا مثلا بره از چند تا فروشنده مختلف پیش فاکتور بگیره، بعد اونا رو ببره شرکت حالا تصمیم بگیره که از کدوم فروشنده جنسش رو بخواد خریداری بکنه.
خب فرم بعدی فرم فاکتور فروشه. فرمیه که خب ما اگه به مشتریمون پیش فاکتور بدیم و اون پیش فاکتوره نهایی بشه، قطعی بشه، بخواد از ما کالا رو بخره، از قیمتامون خوشش اومده، از خودمون خوشش اومده، حالا مشخص نیست، به هر حال میخواد اون پیش فاکتوره رو تبدیل بکنه به فاکتور، میتونه بیاد و از ما فاکتور بگیره، پول جنسا رو بده و اقلامش رو یا اون خدماتش رو دریافت بکنه و اون موقع هم یه همچین فرمی رو بهش میدیم. بازم میگم این فرما رو زیاد ریز نشید بهش، هر شرکتی میتونه فاکتوری خودش رو داشته باشه. خودتون خرید کردین دیگه، ما میریم فروشگاه مثلا خرید میکنیم، به ما فاکتوری فیش 8 سانتی میدن، میریم مثلا یه فروشگاه اینترنتی خرید میکنیم یه فیش اینترنتی میده، میریم یه شرکتی مثلا خرید میکنیم به ما یه فاکتور شاید این مدلی بدن، لوگوی شرکت هست یا مدل‌های مختلف، ولی هدف و اطلاعات فاکتور هستن که مهمن. یه صورت حساب استاندارد همونطور که دارید میبینید مشخصات کامل فروشنده رو داره، مشخصات کامل خریدار رو داره، مشخصات کالا و خدمات رو داره و به این شکله. حالا فردا نرید مثلا سوپرمارکت خرید کنید بگید که به من فاکتور استاندارد بده. فاکتورهای کلا اصناف مدلش مختلفه. یه سوپرمارکت الزامی نداره بچه‌ها حتما به شما این مدلی فاکتور بده. اونا فاکتورهاشون کوچیک‌تره، محدودتر، اطلاعاتشون هم بابت یه سری الزامات مالیاتی و قانونیه که روی هر کدوم از گروه‌های مالیاتی متفاوته. خواستم این رو یه پیش زمینه‌ای داشته باشید، ولی خب استانداردترین حالت فاکتور همینه و شرکت‌ها و اشخاص حقوقی باید از این مدل استفاده کنن. حالا اصناف و سوپرمارکت‌ها و اینا داستانشون یه ذره مجزا. یه مدل دیگه هم ما فروش داریم، فروشی که در قالب فاکتور فروش اتفاق نمیفته، در قالب قرارداد فروش اتفاق میفته. قراردادی که خب همونجوری که میبینید یه بخشی داره به اسم فروشنده، یه بخشی داره به اسم خریدار، بعد مفاد قرارداد میاد، قوانین و تبصره ها و یه سری موارد میاد که ما اگه میخواستیم اینا رو تو فاکتور فروش بیاریم نمیتونستیم. یعنی فروش به قدری پیچیدگی های خاص خودشو داره، قوانین مرتبط به خودشو داره که دیگه فرم فاکتور فروش با اون فیلدایی که داره جوابگوی نیاز ما نیست و ما ملزم هستیم که بریم به سراغ یه فرم دیگه‌ای که به صورت انحصاری برای اون قرارداد تهیه شده. حالا من در رابطه با قرارداد صرفا خواستم فقط عنوانش رو ببینید و یه در واقع تمپلیتی هم ازش نگاه کنید، هرچند که این تمپلیت خیلی ناقصه. یه قرارداد ممکنه 10 صفحه باشه و تو هر صفحهش یه بخشی نوشته شده باشه. من فقط بخش بالاشو عکس براتون انداختم. این یه موضوع. و موضوع بعدی این که کلا بحث قرارداد رو ما در حسابداری فروش یا کلا دوره حسابداری مقدماتی نخواهیم داشت. یه دوره من در آینده براتون ضبط میکنم در بین دوره‌های پیشرفته به اسم دوره حسابداری پیمانکاری. قراردادهای فروش اونجایی که اصلا کاربرد داره و استفاده میشه در حوزه پیمانکاری. و اینجا خواستم صرفا یه معرفی داشته باشم که اگه یه وقت به گوشتون یه همچین مدلی هم خورد، اینم یه مدل درآمد و فروشه بچه‌ها، ولی نوع سند زدنش هم حتی فرق داره. حالا تو حسابداری پیمانکاری بهتون توضیح میدم. اسلاید بعدی در رابطه با فاکتور برگشت فروشه. فرض کنید ما یه کالایی رو به یه مشتری فروختیم، فاکتورش هم زدیم، پولش هم دریافت، یعنی به هر دلیلی اون مشتری گفته که آقا مثلا کالات خرابه یا من این کالا رو نمیخوام، پشیمون شدم، به هر دلیلی زنگ میزنه میگه من این کالا رو میخوام پس بفرستم. حالا ما به عنوان فروشنده هم به هر دلیلی که فعلا در رابطه با اون دلیل کاری نداریم قبول میکنیم که اوکی کالا رو پس بیار، من پولتو بهت پس میدم. این اتفاق برای هممون افتاده دیگه که ما یه چیزی رو میخریم و میریم همونو پس میدیم، فروشنده هم از ما پس میگیره. وقتی این اتفاق بیفته و با توافق طرفین رویداد، یعنی اون کالاه مرجوع بشه به فروشنده، دوباره رویدادی به اسم برگشت فروش اتفاق میفته و یه همچین فرمی داره. باز اون فروشنده اگه شرکتی باشه ملزمه که یه همچین صورت حسابی رو صادر بکنه و فاکتور برگشت فروشش رو ثبت بکنه. البته بچه‌ها اگه دقت کنید این بالا عنوانش صورت حساب فروش کالاه که من اشتباهی الان دیدمش، ولی کلا برگشت فروش هم همین شکلیه، هیچ فرقی با فاکتور فروش نداره، فقط اون بالا نوشته برگشت فروش و دوباره تو سیستم ثبت میشه، سیستم حسابداری. اینو من ندیده بودم که برگشت فروشه، مگر نه عوضش میکردم، ولی در کل چون ظاهرش یکسان بوده متوجه نشدم. انواع تصفیه ها. خب بچه‌ها یه موضوع دیگه ای هم که در بحث حسابداری فروش مطرحه اینه که ما وقتی یه رویداد فروشی رو انجام میدیم و کالا یا خدماتی رو به فروش میرسونیم به مشتریمون،
اون مشتری چه مدلی میخواد با ما تسویه بکنه. ببینید من یه لیستی از موارد نوشتم. یه موقع از مشتری نقدن پولشو میده. منظور از نقدن اینه که به صورت کاغذی ممکنه پولشو به ما بده. یه موقع از به صورت نسیه میده. یه موقع از به صورت اقساطی میده. یه موقع از به صورت پیش دریافت به ما پولشو اول داده، بعد ما کالا رو بهش تحویل میدیم، دوباره بقیه‌شو تسویه می‌کنیم. یعنی مدل‌های مختلف تسویه ما داریم. نقدن البته اینجا شامل اینه که مشتری کامل تسویه بکنه، حالا یا به صورت کاغذی یا به صورت اینکه بخواد به بانک هم واریز داشته باشه. نسیه ممکنه یه بخشی از پولشو بده، یه بخشیش بمونه. ممکنه اقساطی به ما تسویه بکنیم، براش قسط بندی بکنیم و در بازه‌های مختلف زمانی بیاد به ما پولشو بده. ممکنه اولش یه پیش دریافتی ازش گرفته باشیم، بعد که کالا رو یا خدمات رو ارائه دادیم بیاد به ما اون باقی مبلغ رو تسویه کنه. این مدل تسویه ها رو هم خواهیم داشت در این فصل و بهش میپردازیم. بخش بعدی تخفیفات فروشه. خب با واژه تخفیف و کاری که انجام میده همه آشنایی داریم. به عنوان فروشنده اگه جایی کار کردین خب به یه سری‌ها تخفیف دادین. به عنوان خریدار قطعا وقتی کالا و خدماتی تا الان خرید کردین با تخفیفات مختلفی که فروشگاه‌ها و آفرها و اون کمپین‌های تبلیغاتی که برگزار میکنن و داخلش تخفیف میدن به ما آشنایی دارین. فروشگاه‌های اینترنتی مختلف یا فروشگاه‌های فیزیکی مختلف تخفیفاتی که میذارن. خب این تخفیفات شاید ما به عنوان خریدار وقتی میریم یه کالا رو میخریم از دید ما یه خریدار تخفیفه و یه مدله، ولی از نظر حسابداری تخفیفات به انواع مختلف تقسیم میشن. ما تخفیفات تجاری داریم، تخفیفات توافقی داریم، تخفیفات نقدی داریم و تخفیفاتی که به دلیل معیوب بودن کالا ما به مشتریمون ارائه میدیم از نظر حسابداری. حالا هر کدوم از اینا چه تعریفی دارن در قسمت خودش حتما بهش میپردازیم. از انواع گزارش‌های پرکاربردی که در حوزه حسابداری بخوام بهتون بگم میشه گفت گزارش مانده حساب مشتریان خیلی گزارش پرکاربردیه. بچه‌ها ببینید وقتی به عنوان حسابدار فروش جایی مشغول میشین یه چیزی که شاید کارفرما حتی ازتون روزانه درخواست بکنه که به من گزارش بده گزارش مانده حساب مشتریاست. گزارش مانده حساب مشتری‌ها چیه؟ یه گزارشیه که لیست مشتری‌ها نوشته شده، به فرض مثلا شماره مشتری هم نوشته شده، شماره موبایلش و اون مانده‌ای که به ما بدهکاره هم نوشته شده. خب خودتون رو بذارین جای یه صاحب کسب و کار. یکی از آیتم‌های خیلی مهم اینه که شما یه سری کالاها یا یه سری خدمات رو به یه سری اشخاص فروختین، اون اشخاص کامل تسویه نکردن، حالا فرض کنین تعدادشون هم خیلی زیاده و اینا تو ذهنتون نمیتونه خب حفظ بشه و ثبت بشه و هر دفعه از ذهنتون با شخص تماس بگیرین. خیلی مهمه که شما اینا رو در سیستم حسابداری ثبت بکنین، از سیستم حسابداری یه همچین گزارشی رو تهیه کنین و در نهایت پیگیری اون تسویه های فروش رو انجام بدین. یه سازمان اگه نتونه طلب های خودش رو از مشتریاش دریافت بکنه کم کم به سمت ورشکستگی میره و طبیعتاً این گزارش جزو گزارش‌های بسیار بسیار مهم و حیاتیه و اصلا شاید بهتون بگم که دلیل وجود حسابداری یکی از دلایل اصلیش میشه گفت یه همچین گزارشیه که شرکت‌ها برای اینکه بتونن حساب کتاب مشتری‌ها رو داشته باشن خب باید بیان اون فروشاتشون و اون طلب‌ها و بدهی‌ها رو تو سیستم ثبت بکنن که بتونن گزارش بگیرن. یعنی جزو اون موارد بسیار بسیار مهم و حیاتیه، برای همین من آوردمش. ما تو بحث فروش کلی گزارش داریم، یعنی ذهنتون رو محدود به این گزارش نکنید. گزارش کالاهای پرفروش، گزارش مشتریایی که بیشترین فروش رو دارن، گزارش مثلا فروش از کدوم انبار انجام شده، کدوم منطقه جغرافیایی بیشترین خریدو داره. مدل‌های مختلفی از گزارش‌ها رو داریم که کلی میتونه به ما کمک بکنه، ولی این گزارش جزو گزارش‌های حیاتی فروشه. یه نکته هم بگم، این گزارش فقط مربوط به حسابداری فروش نیست، یعنی یه بخشیش میشه گفت فروشه که خب بدهی‌ها مشخص میشه، یه بخشیش هم تو خود خزانه ثبت میشه. یعنی ما این گزارش مانده حساب مشتری ترکیبی از رویدادهای فروش و خزانه هست، چون داخلش خب مانده ها هست دیگه. مشتری وقتی پولی رو میخواد به ما بده دیگه نمیشه گفت اون حسابداری فروش، حسابداری خزانه است، ولی اون بدهی که ایجاد شده مربوط به فروشه و این گزارش ترکیبی از حسابداری فروش و خزانه هست.
حالا بعداً بیشتر در رابطه باش صحبت خواهیم کرد. صرفا این فرمو در نظر داشته باشین و اگه جایی مشغول به کار شدین، کارفرما مطمئن باشید بهتون میگه که یه گزارش مانده حساب بده از مشتری‌ها و شما اونجا دیگه هول نشید بگید چه گزارشی. حداقل میدونید چه گزارشی. حالا اینکه تو نرم افزارتون چجوری بخواید دریافتش بکنید، اون برمیگرده به دانش نرم افزار حسابداریتون. ما یه مدل دسته‌بندی های فروش هم داریم. ببینید بچه‌ها، هر سازمانی بسته به اون فعالیتی که داره و نوع کالاهایی که ارائه میده یه مدل های فروش مختلفی داره که این مدل ها رو من براتون دسته‌بندی کردم. البته که میتونیم مدل های بیشتری هم باز داشته باشیم، ولی یه سری مدل هایی که خودم به ذهنم رسید یا میشه گفت مدل های مهمی که در سازمان ها وجود داره اینا هستن. باز مدل های دیگه هم ممکنه باشن. من حالا تا اونجایی که تونستم دسته‌بندی های مختلفی براتون ارائه دادم. ببین بچه‌ها، فروش میتونه از ابعاد مختلفی دسته‌بندی بشه. یعنی ما میخوام از نگاه صاحب کسب و کار بهش نگاه بکنید، از نگاه مدیر عامل بهش نگاه بکنید. یه مدیر عاملی مثلا ممکن از شما یه گزارش بخواد فروشای نقدیمون چقدره، فروشای نسیه‌مون چقدره، فروشای آنلاینمون چقدره، فروشای اقساطیمون چقدره. چرا؟ چون مثلا میخواد تصمیم بگیره که دیگه اقساطی فروشی انجام نده. ولی یه موقع است ما 80% فروشمون اقساطیه، اون موقع نمیتونیم اقساطی رو یه دفعه حذفش کنیم. پس یه موقع است ما فروش هامون رو بر اساس نوع تسویه‌شون میایم دسته‌بندی میکنیم. یه موقع است بر اساس نوع مصرف کننده دسته‌بندی میکنیم. حالا این که نوع مصرف کننده چیه میتونیم باز کلی داستان براش درست بکنیم. همش بستگی به ماهیت کالا و خدماتیه که ارائه میدیم. یه موقع است بر اساس حجم فروش میایم مدل های فروشمون رو طبقه بندی میکنیم، یا بر اساس نوع مشتری میایم طبقه بندی میکنیم. حجم فروش بچه‌ها منظورم اینه که فروشای عمده یا فروشای خورده‌ای که داریم، یا مثلا نوع مشتری، منظور مشتری که مشتری حضوری، مشتری آنلاین، مشتری همکار، مشتری مثلا واسط، مدل‌های مختلفی که ممکنه تو هر شرکت متفاوت باشه. ولی ما این دسته‌بندی ها رو خواهیم داشت. این دسته‌بندی ها ممکنه دسته‌بندی هایی که مرتبط با خود حسابداری باشن نباشه. یعنی ما ممکنه در خود حسابداری اصلا یه همچین تفکیک بندی رو نداشته باشیم، ولی شما میرید در اینجا مشغول میشین، نرم افزار دارن، مشتریاشون رو دسته‌بندی کردن، بعد یه دفعه به شما میگه که مثلا ما چه مدلی میتونیم مدیر عامل دسته‌بندی کنیم. شما اونجا دیگه نمونید چه پاسخی بدید. با اینا رو براتون کم کم ریزش میکنم تو قسمت‌های خودش که یه ذره آشنا بشید. و میتونیم بر اساس موقعیت جغرافیایی فروشامون رو دسته‌بندی کنیم. میتونیم بر اساس از نظر سازمان امور مالیاتی دسته‌بندی کنیم، از نظر کانال ورودیشون دسته‌بندی کنیم، از نظر مبنای نقدی و تعهدی بودن اون فروشش بیایم دسته‌بندی کنیم، که اینا رو من براتون توی قسمت 6 همین فصل توضیح میدم به صورت کامل. الان چون میخوایم خیلی کلی و تیتروار از کنارش رد بشیم، ذهنتون رو خیلی درگیر نکنید، خیلی خودتون رو گیج نکنید. اینا رو حتما کامل بهتون توضیح میدم. اما اسلاید بعدی در رابطه با کارشناس فروش یا فروشنده است. خب اینم باز مشخصه، شخصی که به صورت تلفنی، به صورت حضوری، به صورت همین تصویری که الان دارید میبینید، همین خانومی که اینجا نشسته، به نوعی فروشنده محصولات خودشه. به نوعی که نه، یعنی فروشنده است دیگه. و این فروشنده میتونه آنلاین باشه، میتونه تلفنی باشه، میتونه حضوری باشه. مدل‌های مختلفی رو ما میتونیم برای کارشناس فروشمون تصور کنیم. بازاریاب یا مارکتر. ببینید، بازاریاب شخصیه که خودش به صورت مستقیم نقشی در فروش نداره. ما اگه یه سازمان بزرگی رو در نظر بگیریم که کارش مثلا فروش نرم افزار حسابداریه، در اولین قدم برای اینکه بتونه مشتری‌های خودش رو پیدا بکنه یا کاری کنه که مشتری‌ها اون سازمان رو پیدا کنن، یه سری اقدامات انجام میده. ممکنه یه سری کارهای تبلیغاتی انجام بده، مثلا وبسایتش تولید محتوا بکنه یا کارهایی از این دست که اینا نمیشه گفت عملیات فروشه، عملیات‌های قبل از فروشه. یادتونه من گفتم فروش به صورت کلی به 3 بخش تقسیم میشه: عملیات‌های قبل فروش، خود عملیات فروش و عملیات پس از فروش.
اون عملیات‌های قبل از فروش یه بخشیش کارهاییه که بازاریاب یا به اصطلاح میگن مارکتر یا دیجیتال مارکتر یه سازمان انجام میده. حالا این دیجیتال مارکتر میتونه ادمین سوشیال مدیا و اینستاگرام و تلگرام و کلا شبکه‌های اجتماعی ما باشه، میتونه بازاریابی باشه که در حوزه وبسایت میاد برای ما اظهار نظر میکنه و به طراح وبسایتمون، به وب مسترمون پیشنهاداتی میده که پیاده سازی بشه. میتونه شخصی باشه که کمپین‌های تبلیغاتی رو مدیریت میکنه، ایجاد میکنه، بر اساس اون مشتری ها رو به سمت ما میاره. میتونه شخصی باشه که تبلیغات مختلفی رو میره، تبلیغات اینترنتی انجام میده، تبلیغات اینستاگرامی انجام میده، چیزایی که خودتون از این دست میبینید. خب به صورت کلی بخوایم بگیم چه شخصی تو سازمان این کار رو انجام میده، بازاریابه. باز این هم تعریفیه که خواستم در رابطه باهاش بدونید. ما در حوزه فروش یه اصطلاح دیگه داریم به اسم پورسانت. پورسانت به میشه گفت به مبلغی میگیم که ما اینا رو به واسطهای فروشمون پرداخت میکنیم. بچه‌ها یه مدل از فروشمون میتونه فروش‌هایی باشه که غیر مستقیم اتفاق میفته. یعنی چی؟ یعنی فروش‌هایی که ما خودمون درش نقشی نداشتیم. فرض کنید شما یه مجموعه‌ای دارید، مثلا یه نمایشگاه ماشین دارید و ماشین به فروش میرسونید. منی که با شما کار میکنم این شخصیم که در فروشگاه شما نه سهمی دارم، نه شریکی هستم، نه اونجا کار میکنم، ولی چند وقت یه بار برای شما میرم مشتری پیدا میکنم و میارم. یا آقایی رو میارم، میگم این آقا ماشین میخواد، میاد ماشینشو میخره، معاملهش انجام میده و ماشینشو میگیره میره. اما منی که هیچ نقش و در واقع هیچ سهمی از نمایشگاه ماشین شما ندارم، چرا باید همچین کاری برای شما انجام بدم؟ من در قبال پورسانت میام این کار برای شما انجام میدم. ما از قبل یه توافقی با هم داریم، شما به من گفتی بیا فروشنده من بشو، هر مشتری که میاری از من ماشین بخره مثلا 0.5% کل مبلغ رو بهت میدم و من خب خیلی خوشحال برای اینکه بتونم این 0.5% رو دریافت بکنم، هر کی میبینم میگم آقا یه ماشین نمیخوای، کسی رو میشناسم مثلا ماشین میفروشه براتون میرم میارم. حالا یه مدلشه. یه مدل هست بچه‌ها، مثلا شرکت‌های پخش، شرکت‌هایی که فروش محصولات صنایع غذایی دارند یا مدل‌های مختلف برخورد داشتید. اینا میان یه سری بازاریاب رو استخدام میکنن، یه سری اشخاصی که حالا نمیشه گفت بازاریاب، یه جور ویزیتور هستن، اشخاصی که مراجعه میکنن به مشتریا به صورت حضوری یا تلفن میزنن یا حالا از طریق سوشیال مدیا یه تبلیغاتی رو انجام میدن در نقش واسط، در نقش شخصی که داره فروشندگی رو انجام میده ولی عضوی از اون سازمان نیست. چه چیزی دریافت میکنه در ازاش؟ پورسانت دریافت میکنه. حالا بر اساس اون درصد و مبلغی که توافق کردن، پورسانت یا مبلغ خودش رو دریافت میکنه. واژه‌ای داریم به اسم سیاست‌های فروش. باز ممکنه یه سازمانی برید مشغول بشید اونجا چیزی به اسم سیاست‌های فروش رو بگن. سیاست‌های فروش یه کلمه خیلی کلیه بچه‌ها. ببینید من همون تصویری که براتون تو اینترنت پیدا کردم گویای معنی سیاست‌های فروش هست. از اون بسته‌بندی محصول بگیرید، نحوه قیمت گذاریش، قوانینی که بخوایم کالا رو مرجوع بکنیم، تخفیفاتی که می‌خوایم بدیم، نحوه ارسالش چجوریه، به صورت کلی به اون کلیه فرآیندهایی که یه کالا یا یه خدمات به فروش میرسه و به دست مشتری میرسه یا برای مشتری انجام میشه بهش میگیم سیاست‌های فروش. یه مدل اصطلاح دیگه داریم میگیم فروش B2B و فروش B2C. فروش B2B اسمش یعنی مطابق عکس دارید میبینید فروشیه که میگیم بیزینس تو بیزینس، یعنی یه بیزینس یه فروشی رو به یه بیزینس دیگه انجام میده. در واقع اون کسی که فروشنده هست فروش خودش رو به یه فروشنده دیگه انجام میده. اون شخصی که میخره خودش یه بیزینسیه که دوباره اونو قراره به یه شخص دیگه بفروشه. یه مدل دیگه بیزینس داریم، بیزینس تو کانسیومر، یعنی بیزینس به یا کسب و کار به مصرف کننده نهایی، که اینجا ما وقتی میریم از فروشگاه یه بستنی میخریم ما کانسیومر محسوب میشیم، کسی که قراره اون محصول رو مصرف بکنه. ما قرار نیست اون بستنیه رو خودمون بریم به یه شخص دیگه بفروشیم. اگه بخوایم بفروشیم اون دیگه B2B محسوب میشه، ولی اگه بخوایم مصرفش بکنیم B2C محسوب میشه. حالا باز اینا رو هم براتون یکم جامع‌تر توضیح خواهم داد.
خب بچه‌ها، امیدوارم توی این قسمت آموزشی موارد خوبی رو بهتون آموزش داده باشم و براتون کاربردی بوده باشه. یادتون نره که کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید، بقیه موارد رو هم داشته باشین. داخل گروه تلگرام بیاین عضو بشید، اونجا خوشحال میشیم که در کنار هم دیگه بتونیم در واقع در یک گروه هم عضو باشیم و وجود داشته باشیم. هر سوالی هم که داشتید میتونید داخل گروه بپرسین. من خودم چند وقت یه بار میام به گروه سر میزنم، سعی میکنم سوالی رو بی پاسخ نذارم. سایتمون هم میتونید سر بزنید، ویدیوها رو در کانال یوتیوب و وبسایت میتونید تماشا کنید. در قسمت قبلی ما خب قسمت اول فصلمون بود، من خود فصل دهم رو بهتون معرفی کردم. این فصل هم که اصطلاحات رو داشتیم. قسمت بعدی قراره که برسیم به موضوع ساختار و فرایندهای فروش، فرایند بخش فروش در واقع. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدار.